سلطان ریشبازی. روزی بود روزگاری بود، پادشاهی دختری داشت که در زیبایی بی همتا بود. این دختر هم می‌دانست که چقدر زیبا و دوست داشتنی است. از این روی خیلی خودخواه شده بود و هیچ خواستگاری را شایسته خود نمی‌دانست. این شاهزاده نه تنها خواستگارانش را رد می‌کرد، بلکه آنها را هم مسخره می‌کرد. پادشاه نگران بود که مبادا پیش از آن که دخترش شوهر کند خبر رفتار بد او در میان مردم شایع شود و دیگر هیچ مردی به خواستگاری او نیاید. پس جشنی برپا کرد و از همه خواستگاران خواست تا به این جشن بیاید. وقتی که خواستگاران از راه رسیدند، هر کدام از روی مقام و شایستگی که داشتند به صف ایستادند. اول پادشاهان، سپس شاهزادگان، دوک‌ها، نجیب زاده ها و سرانجام شوالیه ها. آنگاه دختر پادشاه از روی صف آنها ساندید، اما به هر یک از این مردها ایرادی گرفت. یکی خیلی فربه بود و او گفت خمره شراب است. دیگری قد بلند بود و او مسخره کنان گفت این یکی بیشتر شبیه به چوب قلاب ماهیگیری است تا شوهر. سومی خیلی کوتاه بود. دختر به پادشاه هم به ریشخند گفت نیم وجبی. و همینطور که از کنار آنها می‌گذشت، همه خواستگاران را یکی یکی دست می‌انداخت و مخصوصاً با سلطان جوانی که به تازگی ریش باریک و درازی گذاشته بود با بی‌ادبی بسیار رفتار کرد و خنده کنان گفت ها ها، ریشش مثل ریش بز میماند. و از آن روز این سلطان به ریشبازی معروف شد. وقتی که پادشاه دید دخترش همه خواستگاران را مسخره می کند، بسیار خشمگین شد و قسم خورد که او را به اولین مرد تهیدست و ناچیزی که از در خانه‌اش بگذرد به زنی بدهد. چند روز پس از این رویداد، صدای کیمیاگر دوره‌گردی از زیر پنجره به گوش شاه خورد که آشکار بود مردی است تهیدست و برای گذراندن زندگی چنگ می نوازد و آواز می خواند. پادشاه مقابل پنجره آمد و همین که مرد آوازخوان دوره‌گرد را دید دستور داد او را به کاخ بیاورند. گدا با لباس ژنده و کثیفش پا به اتاق گذاشت. به فرمان پادشاه برای او و دخترش آواز خواند. وقتی که آوازش تمام شد سر خم کرد و گفت پادشاها، اگر از آواز من خوشتان آمده کمی پول به من بدهید. پادشاه گفت پول که چیزی نیست، من آنقدر از آواز تو خوشم آمده که دخترم را به زنی تو خواهم داد. دختر پادشاه همین که این حرف را از زبان پدرش شنید سخت هراسان شد و زد به گریه. اما شاه گفت من قسم خوردم که تو را به اولین گدای با تربیت بدهم و باید به قولم وفا کنم. گریه و زاری فایده ای نداشت و شاهزاده خانم هر کاری کرد تا مگر پدرش را از دست زدن به این کار باز دارد، نشد که نشد. دختر پادشاه زن آوازخوان دوره‌گرد شد. وقتی که مراسم ازدواج به پایان رسید، پادشاه گفت من نمیتوانم اجازه بدهم که یک گدا و زنش در قصر من بمانند. باید هر دوی شما هرچه زودتر از اینجا بروید. مرد آوازخوان دختر پادشاه را با خود
بیرون برد و دختر ناگزیر شد با پای پیاده همراه او راه بیفتد. همینطور که راه می رفتند به جنگل بزرگی رسیدند و دختر پادشاه پرسید: این جنگل قشنگ مال کیست؟ صدایی جواب داد: مال سلطان ریشبزی است. زن او شده بودی تو هم مالک این جنگل می شدی. دختر با خودش گفت: آه چقدر ابله بودم من. اگر زن ریشبزی می شدم حالا چه زندگی خوبی داشتم. باز به راه افتادند و این بار به کشتزاری رسیدند. بسیار بزرگ بود و سرسبز. دختر پادشاه پرسید: این مزرعه سرسبز مال کیست؟ صدا مثل پیش جواب داد: مال سلطان ریشبزی. اگر زن او شده بودی تو هم مالک آن می شدی. و باز شاهزاده خانوم پشیمان تر از پیش به راه افتاد. آنگاه به شهر بزرگی رسیدند و دختر پرسید: این شهر مال کیست؟ و صدا مثل پیش همان جواب را داد. شاهزاده خانم بینوا آهی کشید و گفت: آه چقدر ساده‌لوح بودم. چرا وقتی که می توانستم با او ازدواج نکردم؟ مرد گدا با شگفتی و خشم گفت: شرم نمی کنی که با بودن من آرزوی شوهر دیگری می کنی؟ مگر من شایسته تو نیستم؟ خلاصه آنها به کلبه بسیار کوچکی رسیدند و شاهزاده خانم گفت: این کلبه کوچک مال کیست؟ آوازخوان جواب داد: منزل من است. کلبه آنقدر کوچک بود که شاهزاده خانم ناگزیر بیرون در ایستاد و پرسید: پیش خدمت ها کجا هستند؟ شوهرش با پوزخند گفت: پیش خدمت ها؟ مگر اینجا هم قصر پدرت هست که همه کارها را دیگران برایت بکنند؟ شاهزاده خانم بینوا ابتدا کمی اخم‌هایش را درهم کرد، اما چون دید گریزی ندارد دست به کار شد. اما کمترین کاری را بلد نبود که نبود. حتی نمی توانست پخت و پز کند. از این روی مرد آوازخوان خودش سرگرم به کار شد و خوراک کمی تهیه کرد که اگر شاهزاده خانم گرسنه نبود هیچگاه راضی نمی شد به آن لب بزند. وقتی که غذایشان را خوردند خوابیدند و فردا صبح خیلی زود مرد زنش را بیدار کرد، چون میبایست زن خانه را جارو میکرد. آنها چند روزی به این ترتیب با هم زندگی کردند تا آنکه یک روز مرد آوازخوان به شاهزاده خانم گفت: زن، ما نمیتوانیم مدت زیادی بدون پول زندگی کنیم. تو باید سبد ببافی. بعد بیرون رفت و مقداری ترکه چوب کند و آنها را به کلبه آورد. اما وقتی که زنش خواست آنها را ببافد و سبد درست کند، ترکه ها دست او را بریدند و خونالود کردند. و شوهرش به او گفت: میبینم که کاری از پیش نمیبری. بهتر است نخ بریسی. شاهزاده خانم آغاز به ریسیدن کرد، اما این بار هم رشته های نخ انگشتانش را برید و از آنها خون آمد. شوهرش گفت: ناز پرورده، هیچ کاری از دستت ساخته نیست. من از ازدواج با تو پشیمانم، اما گریزی نیست. اینطور که نمی شود زندگی کرد. باید با ساختن کوزه و ظرف‌های گلی زندگی را بگذرانیم و تو باید آنها را به بازار ببری و بفروشی. بار اول وقتی که دختر پادشاه به بازار رفت، کالاها خیلی قشنگ بود،
مردم همه را از او خریدند و شاهزاده خانم و شوهرش با پولان مدتی زندگی کردند. وقتی پولها تمام شد، شوهرش باز برای او ظرفهای گلی آورد و شاهزاده خانم به بازار رفت و آنها را در گوشه گذاشت. ناگهان سرباز مستی توی خیابان روی اسبش پرید و از روی بشقاب‌های گلی شاهزاده خانم به تاخت گذشت و آنها را 1000 تکه کرد. شاهزاده خانم ترسان و گریان به سوی کلبه‌اش برگشت و وقتی که اتفاقی را که روی داده بود با شوهرش در میان گذاشت، شوهرش او را سرزنش کرد و گفت تو رفتی ظرفها را در کناری گذاشتی که آنها را اینطور بفروشی؟ میبینم که تو برای کار به این سادگی هم ساخته نشده ای. خب دیگر گریه را بس کن. چند روز پیش که به قصر پادشاه رفته بودم، آنها قبول کردند که تو را برای آشپزی بپذیرند. در آنجا میتوانی غذایی بخوری و برای من هم کمی بیاوری. بنابراین شاهزاده خانم آشپز شد. او ناگزیر بود که به دستور سرآشپز رفتار کند و ظرف‌های کثیف سفره را بشوید و تمیز کند. در جیب‌های خود ظرف‌هایی گذاشته بود که پسمانده غذاهای سلطان را در آن می‌ریخت و به این ترتیب او و شوهرش غذایی می‌خوردند. به زودی شاهزاده خانم از این همه سختی و دربدری پند گرفت و خودخواهی را کنار گذاشت و خوشخوی و فروتن شد. در همان روزها بود که شنید سلطان نیز ازدواج خواهد کرد. از آشپز خواست تا به او اجازه بدهد که از دور مراسم ازدواج سلطان را تماشا کند. آشپز پذیرفت و او نزدیک در تالار رقص ایستاد و چون میهمانان را با لباسهای زیبا و گرانبهایشان دید، به شدت به گریه افتاد و با خود اندیشید اگر آن همه مغرور و خودخواه نبودم، من هم می توانستم در میان آنها باشم. در این وقت شیپورها به صدا در آمدند و سلطان با شکوه بسیار وارد تالار شد. لباسهای حریر و مخمل پوشیده بود و زنجیر طلایی به گردن داشت. همین که چشم سلطان به این آشپز زیبا که نزدیک در ایستاده بود افتاد، دست او را گرفت و از او خواست تا با هم برقصند. شاهزاده خانم تا مدتی دست و پایش را گم کرده بود و نمیدانست چه کار کند. بعد کوشید خودش را رها کند، زیرا که دید این همان سلطان ریش‌بزی است که از او خواستگاری کرده بود و شاهزاده خانم به او خندیده بود. سرانجام التماس‌ها و کوشش‌های شاهزاده خانم فایده‌ای نکرد و سلطان دست او را کشید و به میان تالار رقص برد. ظرف‌های غذا از جیب شاهزاده خانم بیرون افتاد و شکست و همه جا را غرق لکه چربی و خامه کیک کرد. وقتی میهمانان این ماجرا را دیدند، به شدت خندیدند و دخترک بینوا چنان خجالت کشید که آرزو می‌کرد کاش هیچ وقت از آشپزخانه بیرون نیامده بود. سرانجام خودش را از دست سلطان نجات داد و بنای دویدن را گذاشت، ولی سلطان ریش‌بزی او را گرفت و به سینه خود فشار داد و با صدای متینی گفت مرا نگاه کن، شوهرت را نمی‌شناسی؟ وقتی که شاهزاده خانم به صورت او خیره شد، شاه افزود بله، سلطان ریش‌بزی و موسیقیدان دورگرد هر دو یک نفر هستند. حتی من همان سربازی هستم که ظرفهایت را شکستم. من مخصوصاً این کار را کردم تا غرور و خودخواهیت را از میان ببرم. در این وقت شاهزاده خانم به شدت گریه کرد و گفت من شایسته نیستم که زن شما باشم، چون که زنی ابله و خودخواهم.
اما سلطان ریشپزی گفت آن روزها گذشت، آنها همه برای آزمون تو بود. حالا خوشحالم که تو از همه آن آزمایش ها سرفراز بیرون آمده ای. و بیدرنگ دستور داد شاهزاده خانم را بردند و او را در شیر و خامه حمام کردند و لباسهای فاخر و درباری به تنش پوشاندند. آنگاه پدر و درباریان شاهزاده خانم آمدند و در جشن عروسی آنها شرکت کردند و آرزو کردند که هر دو خوشبخت باشند و به این ترتیب روزگار خوش واقعی شاهزاده خانم به عنوان ملکه زیبای کشور سلطان ریشپزی آغاز شد. کاکایی که دختر اربابش رو به سلطنت رسوند. یه تاجری بود، یه غلام داشت، یه دخترم داشت. این دختر به این غلام خیلی علاقه داشت، برای اینکه این غلام این دختر روی شانه خودش بزرگ کرده بود. زد کم کم این تاجر ورشکست شد. هرچه داشت و نداشت فروخته بود. فقط یه خونه داشت، اون هم وقف بود و یک غلام. آمد به غلامه گفت حاجی مسعود بیا حاضر شو، من تو رو بفروشم. غلام گفت آقا من در زمان شما خیلی برو مرو کردم، توی تهران منو نفروشین. گفت کجا بفروشم؟ گفت از شهر ببر بیرون، هر جا میری ببر. گفت خیلی خوب، میبرمت قزوین مثلا میفروشم. اومد. اون روزی که غلام رو برداشت و رفت، غلام ودا کرد. دختر خیلی گریه کرد. غلام گفت ای خانم گریه نکن، همینطور که شما به من علاقه دارید منم به شما علاقه دارم، اما خدای ما هم بزرگه، شاید ما رو 2 مرتبه به هم برسونه. حاجی آمد، غلام رو برداشت و از این شهر رفت بیرون. رفت قزوین. اونجا غلام رو فروخت. وقتی میخواست بیاد غلام گفت حاجی آقای من سال دیگه کرایه آمدن و برگشتنتون رو میدم، بیا اینجا من ببینمت. تاجر قبول کرد، آمد. دخترش گفت فروختید مسعودو؟ گفت بله. گفت به چه قیمت فروختید؟ گفت 1000 تومان. دختر بنا کرد، گریه کردن. پدرش گفت فرزند چرا گریه میکنی؟ گفت برای این گریه میکنم که چرا پدرم ورشکست بشه، برای 1000 تومان کاکای منو بفروشه. گفت خب خدا بزرگه، اگه شد یکی دیگه برات میخرم. گفت ای پدر جون توی کاکاها خوش جنس کم پیدا میشه. گفت فرزند حالا گریه نکن، شاید تا سال دیگه اسباب فراهم بشه، من برم بیارمش. سر سال که شد دختر التماس کرد بابا جون بیا سر وقت کاکای سری بزن. بابا قبول کرد. تاجر رفت در آن خونه که کاکا رو فروخته بود. گفت حاجی مسعودو بگید بیاد کارش دارم. گفتن ای بابا حاجی مسعود اینجا کجا بود؟ اربابش مرد، خریدنش توی این کاروانسرا، جای اسب کار میکنه. تاجر اومد دم کاروانسرا، دید بله، چشماشو بسته، تناب روی شونشه، جای اسب دور آسیاب میچرخه. صدا کرد حاجی مسعود. تا حاجی مسعود اسم تاجر رو شنید چشمشو باز کرد، دید اربابشه، دوید جلوش، آورد توی کاروانسرا، قالیچه انداخت توی ایوانی، نشست پهلوش، تعارف و احترام و قلیون و چای. سه روز حاجی رو پذیرایی کرد. بعد از 3 روز 100 تومن خرجی گذاشت جلوی حاجی و گفت این خرج راه شما که آمدین و رفتین. 100 تومنم داد، گفت اینم برای دختر من سوغاتی بگیر.
حاجی آقا، دنیا به اون جوری که کاکای تو بودم نماند، به اون جوری که منو فروختی هم نموند، اینجوری هم نمیمونه. سال دیگه باز اگه زنده بودم بیا سر وقت من ببینمت. حاجی آقا گفت بسیار خوب. 100 تومن سوغاتی برای دختر خرید و اومد. وقتی که اومد دختر گفت پدر جون رفتی کاکای منو دیدی؟ گفت بله، اینم سوغاتی که برای تو داده. قضیهش هم اینجور بود. دختر بنا کرد به گریه کردن برای کاکا که عاقبت کاکای من ببین به کجا کشیده که جای اسب بگرده روغن در بیاره. گذشت تا سر سال شد. دختر پیله کرد به پدر که بیا و برو کاکای منو یک سری بزن. تاجر آمد دم کاروانسرا که رسید دید اسب میگرده. کاکای چیزی پیدا نیست. یکی از کاروانسرا آمد بیرون. حاجی جلوشو گرفت و گفت آقا این حاجی مسعود که اینجا روغن کشی میکرد کجاست؟ گفت زبونتو گاز بگیر، نگو حاجی مسعود. گفت پس چه بگم؟ گفت بگو مسعود شاه. گفت چطور سلطان شده؟ گفت مملکت ما قانونشینه، سلطان که مرد باز میپرونند، باز سر هر کس که نشست سلطان میشه و اون الان 6 ماهه که سلطانه. گفت خب اگه کسی او رو بخواد ببینه ممکنه؟ گفت بله، هفته 1 روز سلام عام میشینه که ملت اگه هر کسی بخواد ارزی داشته باشه به خود شاه بگند. گفت خب اون روزی که سلام عام میشینه چه روزیه؟ گفت پس فردا. تاجر مجبور شد 2 شب سکنا کرد تا روز 3 رفت سلام عام. تمام مردم که سلام شکست همه رفتند. شاه دید 1 نفر ته حیاط وایساده. گفت برید اونو بیارید جلو ببینم چه ارزی داره، چرا نیومده جلو؟ رفتند آوردندش. از اون دور که اومد دید حاجی اربابشه. از جا بلند شد، از تخت آمد پایین. 4 قدم رفت پیشواز حاجی. دست حاجی رو گرفت آورد بالاتر از خودش روی تخت نشوند. 40 روز از حاجی پذیرایی کرد. بعد از 40 روز سرمایه 1 تجارت به حاجی داد و گفت اینم برای دختر من سوغاتی بگی. گفت حاجی آقا دنیا اونجوری که کاکای تو بودم نموند، اونجورم که روغن کشی میکردم نموند، به این تاج و تخت سلطنت هم نخواهد موند. سال دیگه اگه زنده موندم بیا دختر منم بیار. حاجی قبول کرد، پولا رو گرفت و برگشت. آمد به شهر خودش. دخترش پرسید ای پدر جون بگو کاکای من در چه حالی بود؟ حالش خوب بود یا که باز به همون ذلت بود؟ گفت فرزند مژده بهت بدم که سلطان شد و سرمایه کاسبی به من داده، سوغاتی زیادی هم برای تو. دختر شکر خدا رو به جا آورد که کاکای من از ذلت در اومد. گفت پدر جون ممکنه سال دیگه منو ببری ببینمش؟ گفت بله، خودش هم خواهش کرده که سال دیگه تو رو ببرم. گفت بسیار خوب. حاجی هم رفت دکان تجارتشو باز کرد، دوباره تاجر شد برای خودش. کاغذی شاه به این داده بود که سال دیگه میاد سلام عام و موقوف میکنه، سال دیگه که میاد بی درد سر بیاد تو. حاجی سال دیگه دخترشو برداشت، به یه اشتهایی آمد به این شهر. به دربار که رسید اون کاغذ رو نشون داد. گفتند صبر کن تا بریم اجازه بگیریم. رفتند کاغذ رو نشون دادن. شاه جدید اجازه داد بیان. وارد شدند، بر شاه سلام کردند. شاه هم خیلی پذیرایی کرد از اینها. گفت بقای عمر شما باشه
یاقوت شاه مرحوم شد، اما وصیت کرده که شما اگر دختر را آوردید با خودتون سر قبرش ببرید و کاغذی هم نوشته و گذاشته برای دختر. دختر کاغذ را گرفت، وا کرد، خواند، دید نوشته: فرزند عزیز من، چه کنم اجل مهلت نداد، خودم میخواستم تو رو به پسر شاه قدیم عروسی کنم، خدا نخواست 1000 تومان برای تو گذاشتم، 1000 تومان هم برای پدرت گذاشتم. دنیا به اون جوری که کاکای شما بودم نموند و به اون جوری که منو فروختید نموند و به اون جوری که جای اسب میگردیدم نموند، به تاج و تخت سلطنت هم فرزند جون نموند، به این جورم نخواهند موند. امیدوارم شوهر خوبی خدا قسمتت بکنه. دختر که کاغذو خوند، شاه جدید گفت: چون کاغذ امانت بود ما نخواندیم، حالا بده بخوانیم. کاغذو گرفت، شاه جدید خواند، به خودش گفت که این دختر لابد صورتی بوده که اینطور شاه قدیم برایش تدارک دیده. پس ما تعارفی به پدرش بکنیم، اینو میفرستیم اندرون، اگه قابل توجه بود خود میگیریم. با خود این فکر رو کرد و گفت: حاجی آقا، ما هم با یاقوت شاه تو خیری نمی کنیم. الحق سلطنت رو یاد داد به ما از عادلی و رعیت پروری. بفرمایید اندرون. حاجی قبول کرد، دختر رو فرستاد اندرون. حاجی رو در دربار پذیرایی کردند. خودش شب به اندرون از زنها پرسید که این مهمان چطوره؟ به چه صورتی است؟ مادرش گفت در این شهر همچین صورتی اگر بخواهی پیدا کنیم پیدا نخواهی کرد. گفت چه صلاح میدونید؟ اگه پدرش راضی باشه من اینو بگیرم. مادرش گفت چه ضرر داره، درست تاجرزاده است، اما تربیت و کردارش از شاهزاده ها هم بهتره. سلطان خوشوقت شد. فردا که آمد به دربار نشست، گفت حاجی آقا. حاجی گفت بله قربان. گفت اون تهیه‌ای که یاقوت شاه دیده بود حالا شما به ما بدین. گفت من هم یه دختر رو دارم، چطور از خودم سوا کنم؟ سلطان گفت ممکنه شما سکناتون رو اینجا بکنید، حجره و زندگانیتون رو همینجا بیارید، یا نخواسته باشیدم کاسبی کنید، ممکنه همینجا در دستگاه دولتی کاری به شما بدن و شما همینجا باشید. تاجر دیگه سرش انداخت پایین و گفت امر قبله عالمه. مادرش اینجا نیست. شما خوب میل دارید مادرش رو بفرستید بیارند، امین ندارید خودتون برید. دختر در اندرون هست تا شما بیایید. تاجر گفت قربان، ممکن میشه من با مادر سرکار 2 کلمه عرض بکنم و برم؟ شاه گفت مطلبی نیست. خلوت کردند. تاجر رو فرستاد اندرون پهلوی مادرش. مادر شاه گفت تاجر باشی چه فرمایشی داری؟ تاجر گفت خاتون، چون امر دولت و رعیت نمیتونه مخالفت کنه، چون من میرم عقب مادر این، امانتی است این به دست شما میسپارم تا من برگردم. مادر شاه قبول کرد و گفت بسیار خوب، خاطرت جمع باشه. تاجر آمد به شهر خودش، مادر رو برداشت آمد. مادره بنا کرد نک نک کردن که تو دخترتو به شاه میدی، از من دور میشه. اونم گفت دامادی از شاه بهتر برای من پیدا میشه. گیرم 6 ماه 2 ماه یه دفعه میای پیش دخترت برمیگردی. آمدند وارد شهر شدند. تاجر رفت به شاه تعظیم و تواضع کرد که آمدم. شاه مادر رو فرستاد اندرون. مادر و دختر یکدیگر را دیدند، خوشحال شدند. پادشاه هم از فردا خبر داد که تهیه عروسی رو بگیرند. 7 شبانه روز شهر را آیین بستند.
دختر تاجر رو از برای سلطان عقد کردند. همچون اینا که قسمت هم بودن و به هم رسیدن، امیدوارم شما دوستان عزیز هم به مقصود خودتون برسین. همچون یاقوت شاه که مرد، همه دشمنا نابود شدن. خیلی ممنون که همراه ما بودید. ممنون میشم این ویدیو رو لایک کنید و با سابسکرایب کردن چنل از من حمایت کنید. شبتون بخیر.